بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه سلام ای ماه قرآن، سلام ای رمضان، کیفیت فرضیت این ماه مبارک. در جلسه گذشته عرض کردیم که این آیه که نازل شد در وهله اول، آیه 182 سوره بقره که میفرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، یعنی دلداری میکنه روزه بر شما فرض شده مثل امتان پیشین. شما تنها نیستید، اولین امت هم نیستید که روزه بر شما فرض میشه، بر امتان پیشین از شما هم فرض شده. کما کتب علی الذین من قبلکم، علت چیست؟ تا این که شما را به تقوا برساند. یعنی روزه یکی از روش‌های رسیدن به تقواست، نه تنها راه رسیدن به تقواست بلکه یکی از راه رسیدن به تقواست. و الا که فرائض الهی و واجبات بسیار هست، مثل نماز، مثل حج، مثل زکات. روزه هم یکی از این هاست که ما را به تقوا میرساند. چرا در روزه مسئله تقوا اینجا عنوان شده؟ برای اینکه اخلاص در این عمل بیشتر است. چگونه؟ یعنی اگر ما به روزه بودن تظاهر کنیم، جلوی مردم هیچی نخوریم نیاشامیم، در خفا بخوریم و بیاشامیم، چه کسی میداند؟ فقط الله میداند. لذا این تقوا میخواهد که ما در ظاهر و باطنمان روزه باشیم. توجه فرمودید؟ تقوا میخواهد که ما ظاهرا روزه باشیم، باطنا هم روزه باشیم. جلو مردم ما روزه ایم، در خانه، در اتاق خود، بین خود و خدا هم ما روزه ایم. لذا تقوا در این بیشتر لازم است. کاری که نمیشه مثلا برای نماز جماعت و توی مسجد و ما. توجه فرمودید؟ یک سری اعمال فیزیکی است. الله اکبر، سمع الله لمن حمده، اعمال فیزیکیه. یعنی باید که شما خود را به آن وصل کنید، به آن به یک نحوه آمیخته کنید. حج اعمال فیزیکی است، رفتن به اونجا و رمی جمرات و پوشیدن احرام و این حرکت ها اعمال فیزیکی است. زکات دادن اخراج پول از کیسه هست و به فقیر دادن، یک سری اعمال فیزیکی است. ولی روزه اعمال مخفی است، اعمالی است که در آن هیچ کس جز الله نمیداند. شما توجه کنید، یک نفر تظاهر به روزه کند جلوی مردم، 2 ساعت، 3 ساعت، 4 ساعت، 5 ساعت، 6 ساعت هیچی نمیخورد. آقا روزه، بله ما همه روزه ایم رمضان. به محضی که رفت به پنهان، به اتاق خودش، به جایی که در بسته کسی نیست، میخورد و میآشامد و تمام شد و انگار که نه انگار میآید جلوی مردم 2 مرتبه روزه است. پس چه سبب می شود که ما این کار را نمی کنیم؟ تقوا. لعلکم تتقون. در اول سوره بقره زمانی که قرآن را معرفی می کند، ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین، متقین را معرفی میکنه و یکی از صفات متقین میفرماید الذین یؤمنون بالغیب. اولین صفات متقین کسانی هستند که ایمان به غیب دارن. ایمان به غیب چیه؟ ایمان به بهشت، ایمان به دوزخ، ایمان به وحی، ایمان به پیامبر محمد صلی الله علیه وسلم، ایمان به وحدانیت الله وحده لا شریک له. تمام اینها غیبی است. وقتی که ما میگوییم لا اله الا الله، در دل ماست، باور داریم. که میداند که ما باور داریم یا نداریم؟ الله میداند. لذا اولین صفت آورده الذین یؤمنون بالغیب، بعد فرموده و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک، یعنی این قرآن، و ما انزل من قبلک و بالآخرة هم یوقنون.
اینها جزء غیب هست. یکی از اینها فیزیکیه، نماز. متقین چند صفت دارن؟ یک، ایمان به غیب دارن. دو، نماز بر پای میدارن. سه، انفاق میکنن. دو تاش فیزیکیه، نماز و انفاق. ایمان به غیب که فیزیکی نیست. یؤمنون بما انزل الیک فیزیکی نیست. و ما انزل من قبلک فیزیکی نیست. و بالآخرة هم یوقنون فیزیکی نیست. اینها مخفیه. اینجا هم میفرماید لعلکم تتقون. اونجا متقین را اینطور معرفی کرده که 2 صفت از 5-6 صفتشون فیزیکیه، نماز و زکات، بقیه اوصاف مخفی است. اینجا کل صفات مخفی است، کل روزه مخفی است. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. بعد این مسئله که در جلسه گذشته عرض کردم، خداوند کم کم این موضوع را باز سبک می کند و تخفیف می دهد تا اینکه انسان مؤمن که این آیه خطاب به اوست، احساس سنگینی، احساس دشواری، احساس این همه بزرگی در عبادت که آقا دوش ما سنگین است، تحمل بردن این بار سنگینی روزه ندارد. چه کار کنیم؟ بیماریم، مسافریم، نمیتوانیم، علتهای گوناگون. فرمود اولا ایام معدودات. عرض کردیم ایام معدودات میشه 3 2 3 29 30. 2 3 29 30. وقتی گفت ایامن به صیغه نکره یعنی چند روز. معدودات یعنی شمرده میشه، عدد 1 2 3 4 5 28 29 30. نه 31 هست و نه هم 28 هست. ایام معدودات. ای کسی که احساس کردی یک مرتبه شوکه بهت وارد شد و احساس کردی که این خیلی عمل و عبادت سنگینیه، آیه اول بهت ثابت کردیم که تو تنها نیستی. ای امت محمد صلی الله علیه و سلم، تنها امتی نیستی که روزه بر تو فرض می شود. بر امتان پیش از تو فرض کرده ایم. حال توضیحاتش از کردم، هیچ کس نمیدونه. هیچ کس روایتی نیست که ما بدانیم روزه در زمان پیامبر عیسی چگونه بوده، روزه در زمان پیامبر موسی چگونه بوده. البته در روایت اومده که پیامبر زمانی که وارد مدینه شد دید که یهود مدینه روز 10 محرم روزه میگیرن. فرمود برای چی؟ عرض کردن این روز خداوند پیامبر موسی، پیامبر ما، از شر دشمن خود فرعون نجات داده. ما به شکرانه این روز روزه میگیریم. فرمود ما به موسی نزدیکتریم تا شما. فصام و امر الناس بالصیام. روزه گرفتن اون روز و دستور دادن که مردم هم روزه باشن. حال این روزه همینطور که عرض کردم نخوردن و نیاشامیدن. ولی باز فرمان قطعی اینجا می آید. حالا آیه داریم میاد پشت این صفحه، آیه داریم که از کی تا کی بخورید و از کی تا کی نخورید، از کی تا کی بخورید و بیاشامید و از کی تا کی دست نگه دارید. ایام معدودات، چند روزیه که شمرده هست. معدودات شمردنی است. خیالمون راحت شد، پس 2 ماه و 3 ماه دیگه نیست. آقا فوقش 1 ماهه، فوقش 1 ماه هست، زیرا که میفرماید معدودات 28 روز، 29 روز آخرشه، 29 روز یا 30 روز آخرشه، برای که 28 روز نداریم ماه قمری. 29 روزه یا 30 روز، 31 روز دیگه نمیشه. حال خیلی خوب، این ایام معدودات ما عرض کردیم بیمار هستیم، مسافریم، پیرمرد هست، کهنسال هست، کودک هست. اولا که بر کودکان واجب نیست.
هیچ عبادتی بر کودکان واجب نیست. اینا میدونید دیگه. نماز بر بالغ عاقل گفتن، بالغ عاقل مسلمان، روزه بر بالغ عاقل و توانمند. بله. حالا بعد میفرماید ایام معدودات هم بازم تخفیف میدیم. کسی که بیماره فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. کسی که بیمار هست، مریض هست یا در مسافرت هست، بدیهی است که سفر مشقت درش هست، بدیهی است که بیماری درش مشقت هست. شما که بیمارید و مسافرید و زندگیتون توأم با مشقت هست، روزه بر شما فرض نیست. فاکتور بگیریم. دو گروه، دو صنف، دو نوع مسلمان از این حکم معاف شدند. کدومند؟ بیماران و مسافران. فمن کان منکم مریضا، میفرماید فمن کان منکم مریضا او علی سفر، پس این ماه که گرمه ما نمیتونیم چه کار کنیم؟ فعدة من ایام اخر، بعد از رمضان قضاش بگیرید. حتی می توانید این قضا را به گونه‌ای به تعویق اندازید که مماشات با وضعیت مزاجی شما داشته باشد. در زمستان که روز 2-3 ساعت کوتاه‌تر است. آخه چرا ما نتوانستیم؟ برای اینکه روز طولانی است، 17-18 ساعت، عرض کردم بعض در برخی از کشورها 20 ساعت، 19-20-21 ساعت و ما نمیتوانیم این همه طول سال، حتی قضاش هم برامون مشکله. فعدة من ایام اخر. شما همین که 21 ساعت دارید، در کشورهای اسکاندیناوی دارید هم که روز 9 ساعته، 10 ساعت. آن روزها که روز کوتاست شما قضای مافات را بگیرید. ببینید چقدر آسان شد. از بالای اون سر این فرضیت و کوهان این فرضیت که خیلی سنگین بود، همینطور بیاد پایین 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 پایین. میبینید که آقا خداوند ما را معاف کرد سبحانه و تعالی. یا الله، یا الله، ما اعظمک، ما اکرمک. چه کس بزرگتر است تو، چه کس گرامی تر است تو. سبحانک یا ربی. بخشیدی، ما را معاف کردی. یعنی مای بیمار دیگه نمیخواد، مای مسافر دیگه نمیخواد. نه، بعد از اینکه خوب شدید، بعد از اینکه از سفر برگشتید، بعد از اینکه هوا خنک شد، بعد از اینکه روز کوتاه‌تر شد، اگر توانستید فوراً بعد از رمضان قضاش بگیرید فبها و نعمت. ولی باز هم در بعد از رمضان براتون سنگینی میکنه که فوراً قضاش بگیرید. وقت دارید تا رمضان دیگر. به خصوص زنانی که حاملند، به خصوص زنانی که شیردهند، به خصوص بیمارانی که بیماریشون موقت از بین میره، به خصوص مسافرانی که بالاخره نمیتوانند در رمضان روزه بگیرن. پس وقتی که روز کوتاه‌تر شد وقت دارید. اگر عرض کردم بعد از رمضان فوراً قضا گرفتید فبها، خیلی اجرتون بالاست. ولی اگر باز هم نتوانستید، وقت ممتد هست، ادامه دارد تا رمضان آینده. کوشا باشید که در زمستان لااقل قضا بگیرید. خیلی خوب، تخفیفات رو با هم مراجعه کنیم در قرآن. این تخفیفات چی بود؟ و من کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسکین. کسی که تحمل را دارند، یعنی هستند تحمل روزه را دارند ولی خسته میشن، کهنسالند، ضعیفند، پیرمردند، یک حالت ضعف بهشون دست میده که بعضی وقتها از شدت ضعف
بیهوش میشوند، بیحال میشوند. اینها چطور؟ ابن عباس مفسر قرآن میفرماید که این آیه محکم است، ایستاده و منسوخ نیست، چون که برخی از اهل علم میفرمایند این آیه زمانی که میفرماید حالا دوست دارید روزه بگیرید، دوست ندارید روزه نگیرید، یعنی اختیاریه. آیه بعدی که میاد شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن میفرماید فمن شهد منکم الشهر فلیصوم، کسی که هلال رمضان را رؤیت کرد باید روزه بگیرد. میگن اون آیه آخر آیه 183 میفرماید که اونجایی که وعلی الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین، میگن این منسوخ شده به آیه ناسخش هم فمن شهد منکم الشهر. ابن عباس میفرماید نه، نگه دارید، این منسوخ نشده، این برای پیرمرد هاست، برای ناتوانان است، برای کهنسالان است. یک پیرمردی که الان 78 80 90 سال سن دارد به خاطر کهنسالی نمیتواند روزه بگیرد و الا نه بیمار است نه هم مسافره، ضعف میکنه. میفرماید همچون شخصی دیگه نه قضا نمیتونه دیگه. کسی که الان حالا داره 90 سالش میشه قضا کی بگیره؟ بعد از 100 سال بگیره که نمیشه. به جاش چه کار کنه؟ خیلی میفرماید فدیتون طعام مسکین، این که نمیتونه به ازای یک روز یک فقیر را غذا دهد. یک فقیر را غذا دهد؟ چشم، خیلی خوبه، ما پول داریم به یک فقیر غذا بدیم ولی نمیتونیم روزه بگیریم. پس خدایا ما را بخشیدی، 30 روز رمضان بود، 30 تا فقیر را غذا میدهیم، حالا چه روز به روز چه بعد از رمضان. انس ابن مالک صحابه رسول الله بود، زمانی که ناتوان شده بود بعد از رمضان 30 تا فقیر را جمع میکرد، یک مرتبه غذا میداد. یا اینکه هر روز شما بعد از افطار به فقرا غذای پرس یک غذا میدهید به یک فقیر، فرق نمیکنه. مهم اینه که شما چون که نتوانستید روزه بگیرید و غذای آن هم براتون محال هست، به فقیر طعام بدهید. خیلی خوب، اینو داشته باشیم تا جلسه آینده که وقت تمومه ما توضیح بدیم که چگونه این آیاتی که از اول با این سنگینی شروع شد چگونه میاد و نهایتاً چقدر سبک میشه که میگویم الحمدلله، خدایا سپاس تو را که این بار سنگین را بر ما تخفیف دادی. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.